سلام دوستان، به تکنورد خوش اومدید. آقا متا بالاخره برگه برندش رو کرد. میوز ایمیج نسل جدید هوش مصنوعی متا برای ساخت تصاویر و ویدیو. مدلی که میتونه تصاویر را با دقت بالا تولید کنه، جوری که انگار یه متخصص نشسته و طراحیش کرده. ولی آیا واقعا درسته؟ نمیدونم. میتونه با چت جی پی تی و جمینای رقابت کنه؟ اونم نمیدونم. بریم و با هم بررسیش کنیم. خب برای شروع کار میریم داخل سایت متا. من اینو بازش کنم. بچه ها، من اون داستانهای خوندن بلاگ و اینجور چیزاشو دور زدم، چون ترجیح میدم مستقیم بریم و اجراش کنیم و نتیجه رو ببینیم. ولی یه چیزی رو بهتون بگم، لاگین کردن توش کمی سخته. من خودم چند تا ایمیل مختلف رو تست کردم، همه رو میگفت توی ریجن شما در دسترس نیست و حدود 7-10 تا VPN مختلف رو هم تست کردم. آخرش با ایمیل تازه که هیچ اثری از ریجن توش نیست و استفاده از پنجره نیو اینکاگنیتای کروم تونستم توش لاگین کنم. برای لاگین کردنم میگه یا با فیسبوک لاگین کنین یا با اینستاگرام یا ایمیل بدین، که من ایمیل دادم و وارد شدم. محیطش همینطور که میبینین یه محیط خیلی ساده است، چیز زیادی نداره. نیو چت، سرچ، مدیا و وایبز که توی وایب شما میتونین تولیدات دیگران رو ببینین، چیزایی که بقیه باش ساختن که به طرز عجیبی پر ویدیوهای هندی و عربی هست. ظاهرا از همه فعالتر فعلا هندی ها هست. برمیگردم به نیو چت. این پایین اگر نگاه کنین نیو هست، learn and grow که کمک میکنه یاد بگیرین و پیشرفت کنین، و گزینه Analyze This که میتونین با استفاده از پرامپت های آماده‌ای که اینجا داره توی پروژه هاتون یک سری تغییرات ایجاد کنین. مثلا بهش بگین که فیدبک بده رو طراحیتون و دیباگ کنه اگر کدی باش نوشتین، و یه دونه ترانسکرایب هند رایتینگ کنه، یعنی اون دست نوشته ای رو که دارین رو براتون به حالت تکست در بیاره و الی آخر. این برم دو حالت داره. سمت راست اگر نگاه کنید اینستنت داره و تینکینگ. سمت چپ هم رو پلاس اگر کلیک کنید بتونین بهش عکس بدین یا نوت بدین یا هر فایلی رو بهش بدین که توی پروژهتون ازش استفاده کن. بچه ها، من یه سری پرامپت از پیش نوشته شده دارم، معمولا از اونا برای بررسی و تست مدل ها استفاده میکنم. حالا میرم و یه دونش رو میارم. خب اینجا ببینیم چی داریم. پرامپت هایی که داریم، فوتو پرامپت رو من استفاده میکنم. این برای تولید عکس هست و همین رو بهش میدم. عکس خودم رو هم بهش میدم، یعنی میگم که به عنوان رفرنس از عکس خود من استفاده کن. این بالا باید اد شده باشه. بله، اد شد. که اینجا اد شد. حالا اینو براش ارسال میکنم و ببینیم که نتیجه چی بهمون میده. ببینیم که وارد حالت فکر کردن شد. این سمت راست اگه دقت کنین داره فکر میکنه که خروجی رو به چه صورت برامون تولید کنه. حالا تا این کارشو میکنه یه چیزی بهتون بگم. حسن میوز ایمیج به نظر من اینه که فقط روی اطلاعات خودش تکیه نمیکنه. بچه‌ها، میره از توی اینترنت، اگر شما اسم یک چیز خاصی رو، مکان خاصی رو، یک ماشین خاصی رو توی پرامپتتون بیارین، میره توی اینترنت سرچ میکنه و اون مکان یا اون وسیله رو پیدا میکنه و عیناً همون رو داخل اون تصویری که براتون تولید میکنه میاره. حالا یک مقداری باید صبر کنیم تا جستجوشو بکنه و خروجی رو به اون بده. خب دوستان، همونطور که میبینین از اونجایی که من داخل پرامپت از برج میلاد اسم بردم، رفت گشت و یک سری تصاویر از برج میلاد پیدا کرد و میخواد از این تصاویر الگو بگیره و توی تصویر نهایی که برامون میسازه برج میلاد رو اد کنه. الان داره میسازه. یه دونه تصویر ساخت بچه‌ها، ولی خودش انگار ازش خوشش نیامد. مجددا رفت و از اول داره یکی دیگه میسازه. خودش رو اصلاح کرد و نتیجه نهایی رو به همون داد. حالا ما جفتش رو بررسی میکنیم. عکس اول رو ببینیم. این تصویر اولیه که برامون ساخته. بد نیست، خیلی خوبه. برج میلاد گذاشته پشت پنجره. من خواسته بودم ازش که حتما به فارسی بنویسه. یک هوش مصنوعی آینده رو میسازد که ببینیم توی نوشتن فارسی چجوری عمل میکنه، که خیلی خوب در آورده.
اسم خود منم روی پلاک روی میز گذاشته که اینم اوکی هست. تصویر منم تقریبا خوب در آورد، راضیم ازش. و لونا خانم رو هم که اینجا آورده برامون، منظور از لونا خانم ایشونه، خوشگلش. بهش گفتم که یک گربه ترکیش آنگورا که آورده اینجا برام گذاشته، که ربات و کیفیت غروب تهران خیلی عالی در آورده. نمیدونم برای چی رفت و عکس دوم ساخت. حالا عکس دومش رو ببینیم اون چی بوده. تقریبا مثل همون عکس اول ساخته، فقط جای لونا رو عوض کرده، آورده گذاشته روی میز اصلی و برج میلاد رو هم برده روی یه حالت تپه مانند گذاشته، جذابیتش بیشتر شده. هوش مصنوعی آینده رو میسازد. اینجا یه کمی گوش لونا رفته روی یه، ولی اشکال نداره. بزرگترین مشکلش به نظر من اینه که مانیتور قانونا باید به سمت من می بود، نه به سمت تصویر. و نمیدونم چرا کف خونه خیسه. اون قبلیه بهتر بود به نظرم. اینجاست که ببینیم هوش مصنوعی هم خودش رو اصلاح میکنه، ولی بعضی وقتا مثل آدما اشتباه میکنه. پرامپت بعدی رو امتحان کنیم. موافقین؟ پرامپت بعدی بچه‌ها یه پرامپت چند تصویره است. یعنی من حالت مولتی ایمیجش رو تست میکنم. پرامپت رو بهش میدم و یک سری تصاویر هم بهش میدم. یعنی تصویر خودم رو میدم، یک کافه، یه لوگو، لونا و در نهایت یه ماشین. یه دوربین هم بهش بدم که تمام اینا رو توی پرام بهش گفتم که منو توی کافه بذار که نشستم کنار یه میز دارم قهوه میخورم و از این المان ها هم توی اونجا استفاده کن. ببینیم چه اتفاقی میفته. الان باید بره رو مود تینکینگ. بله شروع کرد و ضبط میکنیم تا ببینیم در نهایت چه اتفاقی میفته. فکراشو کرد و الان داره عکس رو میسازه برامون. بازم 2 تا ساخت، از اولی راضی نبود، رفت و دومی رو ساخت. یه چند ثانیه دیگه تصاویر آماده مشاهده میشه. خب تصاویر ما آماده شد. بریم ببینیم چی ساخته. اولی رو باز میکنم. اولی لوگو رو چسبونده رو پنجره، یه دونه موستانگ پشت شیشه. خب عکس یه موستانگ قرمز بهش داده بودم، خیلی خوبه. همون کافه ای رو که تصویرشو دادم رو کامل تونسته در بیاره. لونا رو گذاشته رو زمین. من دوربین اینستا 360 بهش دادم ولی گوپرو گذاشته، این ایراد محسوب میشه. قهوه رو اوکی گذاشته و لپتاپ. تصویر منم یه ذره زیادی شاد و خندونه، ولی خب در کل راضی ام ازش، اوکی هست. انگشتا رو کامل و درست در آورده. قهوه دقیقاً از داخل دستش گرفته شده، ولی نمیدونم چرا دوباره لپتاپ رو به تصویر هست به جای اینکه رو من باشه. خب تو عکس بعدی موستانگ رو ما هنوز داریم. لونا همون جای قبلیه، اومده دوربین اینستا 360 رو گذاشته، دوربین اصلاح کرده، ولی کماکان مانیتور به طرز عجیبی رو به تصویر هست و نباید این شکلی باشه. ولی در کل کیفیتش خیلی خوبه بچه‌ها. از کیفیتش تعجب کردم. فوق‌العاده است. کیفیت خیلی خوبی داره. میتونم بگم که همرده با چت جی پی تی ایمیج هست و از نانو به نانا خیلی بالاتر، از جمینای خیلی بالاتر. بریم و پرامپت بعدی رو تست کنیم بچه‌ها. فقط قبلش برای پرامپت بعدی من باید یکی از این تصاویر رو ذخیره کنم، چون که بهش نیاز خواهیم داشت. میرم اون پرامپت بعدیمو میارم. داخل پرامپت بعدی بهش گفتم که یک سری تغییرات در لباس ها و دکور صحنه بده. تغییرات رو بهش دادم از قبل و ازش خواستم که دکور رو برام، در واقع دکور که نه ولی لباس های من و اون پنجون و اینا رو تغییر بده. برای این کار باید اول بیام و تصویری که ساخته رو مجدد بهش بدم. خب من میرم همون تصویر رو دقیقا اگزکت همون رو آپلود میکنم براش و بهش میگم که این تغییرات رو روش اعمال کن. ببینیم چه اتفاقی میفته. فرایند فکر کردن شروع شده، داره پلن میکنه که چه شکلی تغییرات رو اعمال کنه. صبر میکنم تا خروجی رو بهم بده و با هم بررسیش میکنه. اینم از خروجی. این بار یه دونه خروجی بیشتر نداد و کاملا اشتباه کرد دوستان. رفت و یکی دیگه از عکس‌ها رو تغییرات رو روش اعمال کرد. مجدد بهش میگم که اشتباه کردی، تصویر رو مجددا بهش میدم و پرامپت رو هم بهش میدم
ببینم که متوجه میشه که اشتباه کرده یا خیر. این بار متوجه شد. مجددا 2 تا تصویر برامون ساخت. تصویر اول خیلی از نظر اینکه تغییرات رو انجام داد خیلی خوب انجامش داد. روی مانیتور یک متنی که میخواستم و برام نوشته، ولی نمیدونم چرا 2 تا لیوان قهوه اینجا هست، باید یه دونه لیوان می بود. توی تصویر دوم خودش متوجه شده. اینجاست که مدل های تینکینگ، مدل هایی که فکر میکنن، فرقشون با مدل های عادی مشخص میشه. اون لیوان قهوه رو برداشته و ماشین هم اگه دقت کنین اینجا، ماشین اینجا خیلی تیره است و مشخص نیست، ولی اینور ماشین رنگش قرمزیش دیده میشه و بالا هم جکسون فورد رو نوشته، چون ما ازش خواستیم یه فورد ماستنگ توی تصویر بگذاره، رفته و یه نمایندگی فورد هم اونور گذاشته برام. خیلی خوب و عالی در آورد. من واقعا تا حالا ازش راضیم و بریم یه چند تا بازی دیگه هم باش بکنیم. نظرتون چیه بچه‌ها؟ برای اینکه قابلیت سرچش رو بهتر متوجه بشیم، من عکس خودم رو بهش میدم. این عکس هم بهش میدم. اینو دقت کنیم. یه چالش دیگه، من فینگلیش براش می نویسم منو بذار زیر برج آزادی، نشسته روی نیمکت و یک کت و شلوار آبی پوشیدم، در کنارم یک گربه نژاد ترکیش آنگورا. اینو براش میفرستم ببینیم چی میشه. اینجا دیگه اصلا از برج آزادی ما هیچ رفرنسی بهش ندادیم و گربه ترکیش آنگورا من عکسی بهش ندادم. خودش الان میره میگرده، از دیتای خودش استفاده میکنه و اینکه اینترنت هم سرچ میکنه، همونطور که داریم میبینین رفت و عکسای برج آزادی آورد. ببینیم که نتیجه نهایی چی میشه. اگر صدای اضافی توی ویدیو هست عذرخواهی میکنم، دارم توی روز فیلم میگیرم و روزایی کمی سر صدا زیاد. اولی رو ساخت، گفته بودم زیر برج آزادی میخوام باشم ولی روبروی برج آزادی گذاشت، ولی فوق العاده توی پوشوندن لباس با آدما ماهره و لونا رو هم آورده اینجا بدون اینکه من هیچ رفرنسی بهش داده باشم. گفتم زیر برج آزادی، نه روبروش. مجدد داره فکر میکنه. جالب شد، رفت یه سری عکس از زیر برج آزادی پیدا کرد و این عکسش فوق‌العاده شده بچه‌ها، فوق‌العاده شده. من این دانلود میکنم، بعدم به دردم میخوره. باور کنین اگه کسی ندونه فکر میکنه خودم هم رفتم زیر برج آزادی نشستم. و یه مورد دیگه بچه‌ها، توانایی کدنویسی هم داره و حتی میتونه براتون بارکد تولید کنه با دادن یک آدرس وبسایت یا بلاگ یا هر چیزی. میتونه براتون بارکد تولید کنه. من الان یه آدرس بهش میدم، آدرس سایت خودم بهش میدم، بهش گفتم بره آدرس سایتم، بره سایتمو ببینه و براش بارکد تولید کنه. خب دوستان، QR کد ما آماده شد و واقعا هم کار میکنه. 100% کار میکنه و همچنین بهم گفتش که میخوای اینو با لوگوت ترکیب کنم و رنگ سازمانیت هم بهش اد کنم. گفتم بله. ببینین که الان داره QR کد جدید میسازه با رنگ لوگو و خود لوگو رو هم داخلش آورد. خیلی عالی. حتی بارکد قدیمی هم ساخت. آخرین پرامپتی که من امروز بهش میدم اینه. ازش خواستم یک لندینگ پیج برام طراحی کنه، که وبسایت که مربوط به تکنورد باشه و الان ثبت میکنیم ببینیم که چی تولید میکنه. دوستان الان 1 دقیقه هست که داره پلن میکنه و احتمالا این پرامپت آخر تولید یک لندینگ پیج یک کمی طولانی بشه. من الان ویدیو پاز میکنم تا ببینم که کی آماده میشه تا با هم بررسیش کنیم. بعد از 10 دقیقه دیزاین ما رو آماده کرد و ساخت و واقعا هم چیزی باحالی ساخته. فوق‌العاده باحاله. به اون 10 دقیقه‌ای که وقت تلف کرد میارزه، بیشتر هم میارزه. ببینید که هیچ چیزی اینجا مشکل نداره. تمش خب یه کمی سلیقه من نیست. دارک گفته بودم بهش، از 3.js استفاده کرده
ببینید که این نورها پشت صحنه حرکت میکنن و به حرکت موس هم حساسن و هر چیزی که یک لندینگ پیج نیاز داشته اینجا برای ما گذاشته. FAQ و منوهاش هم کار میکنه. سرویسز، فایل دانلودش هم برامون گذاشته که فایل دانلود رو هم برامون گذاشته که بتونیم از اینجا دانلودش کنیم. و از همه باحال‌تر اینه که وارنینگ این که ما کوکی جمع آوری میکنیم رو هم این پایین برامون گذاشته. من وارنینگش هم اکسپت میکنم و اینو ببندمش. جذابیتش هم اینه که بچه ها خودش پیج رو برامون پریویو داد. خیلی از هوش مصنوعی هایی که من بررسی میکنم یه فایل بهمون میدن، میگن برین خودتون تو سیستم اجراش کنین، ولی این نه، این خودش لایف پریویو رو داد و لازم نبود که بریم و جداگانه توی سیستم اجراش کنیم و ببینیم که چی ساخته و آیا اصلا اجرا میشه یا نمیشه. دوستان این بود از بررسی متامیوز. امیدوارم براتون مفید بوده باشه و تشکر که مثل همیشه از کانال خودتون حمایت میکنین. توی کامنت ها برام بنویسین که چی باش ساختین و نظرتون درباره متامیوز چی بوده. تا دیدار بعد، بدرود.